گرامی باد 26 بهمن روز کمله. 26 بهمن روز ارج نهادن به تلاش جریان سوسیالیستی است که با 4 دهه تلاش فداکارانه در دفاع از کارگران و مردم زحمتکش در هدایت مبارزه حق طلبانه آنان علیه ارتجاع سلطنتی و دیکتاتوری جمهوری اسلامی و در راه آزادی، برابری و کسب حق تعیین سرنوشت به بخشی جدایی ناپذیر از تاریخ جنبش انقلابی در کردستان تبدیل شده است. روز کمله روز گرامی داشت سازمان مبارزی است که همواره بر استراتژی انقلابی و سوسیالیستی در جنبش کردستان و مبارزه متحدانه و طبقاتی کارگران در سراسر ایران تأکید کرده و در دفاع از منافع مشترک و همبستگی طبقاتی کارگران ایران استوار مانده و به جریانی توده‌ای و پرنفوذ تبدیل شده است. مبارزه در راه آزادی زنان و رهایی از قید سنت‌های عقب مانده و جهل و خرافه مذهبی و فرهنگ مرد سالارانه، تلاش بیوقفه برای کسب آزادی‌های بدون قید و شرط سیاسی و مبارزه پیگیرانه علیه جنگ و سلطه‌گری امپریالیست‌ها و دولت‌های سرکوبگر منطقه و افشای ماهیت استراتژی جریانات بورژوایی جنبه‌های دیگری از تاریخ درخشان و نقش کمله در جنبش کردستان است. روز کمله روز گرامی داشت جریانی است که به عنوان ستون پرقدرت حزب کمونیست ایران به امر سازماندهی و به ثمر رساندن انقلاب کارگری و برقراری حکومت کارگری در سراسر ایران یاری رسانده است. روز کمله در عین حال روز گرامی داشت یاد عزیز رفیق محمد حسین کریمی از بنیانگذاران کمله و هزاران مبارز انقلابی و کمونیست است که در سنگرهای جنبش انقلابی و در صفوف کمله و حزب کمونیست ایران
در راه آرمانهای سوسیالیستی با سربلندی جان باختند. زنده باد آزادی، برابری، حکومت کارگری. کمیته خارج کشور حزب کمونیست ایران، سال 2009 میلادی. ای گرسنگان، ای ستمکشان، به سوی سوسیالیسم، به سوی آزادی، به سوی دنیای نوین بپا، به سوی سوسیالیسم. مراسم روز کماله در کشورها و شهرهای مختلف بدین ترتیب برگزار می‌گردد. کانادا، شهر تورنتو، 31 ژانویه. استرالیا، 13 فوریه. استکهلم، 14 فوریه. یوتبوری، 14 فوریه. نروژ، شهر اسلو، 14 فوریه. فنلاند، شهر هلسینکی، 21 فوریه. دانمارک، شهر آلبورگ، 28 فوریه. آلمان در شهر فرانکفورت، 28 فوریه.